با سلام، مریم کاهانی هستم، تحلیلگر مالی و مدرس دانشگاه. تصمیم گرفتم در این دوره در 10 جلسه تجزیه تحلیل و ابزارهای کاربردی که در اکسل موجوده به منظور کمک در تصمیم گیری های کلان مدیریتی رو خدمتون ارائه بدم. در اولین تمرینی که در خدمتون هستم میخوام راجع به بودجه صحبت بکنم. سعی میکنم در هر جلسه اطلاعات حاضر آمده باشه که در زمان ویدیو کوتاه‌تر بشه. اما اگر سوالی داشتین به شماره‌ای که در داخل کانال ارائه میدم میتونید تماس بگیرید و در راهنمایی بیشتر در خدمتون هستم. در ابتدا همونطور که می‌بینید برای بودجه ما درآمد و هزینه ها لازمه. فرض می‌کنیم یه نفر یه حقوق ثابت سالیانه داره، خب به عنوان درآمد مد نظر قرار میگیره. اگر قرار مالیات بر اون کسب بشه، حالا فرضاً ما در داخل ایران 10% لحاظ کردیم، ولی ممکنه در کشورهای اروپایی 22% باشه. من مساوی میذارم 1/10 و ضرب در میزان حقوق میکنم و خب این رقم $5000 میشه. اگر خواسته باشم جلوش هم فرمول کاملا نوشته باشه، از ابزار فرمولا تکست که اینجاست میتونین استفاده بکنین. حالا یه سری هزینه‌های دارویی بخششیه و یه هزینه‌های بازنشستگیه. در نهایت به من میگه که شما $34500 فرضاً خالص درآمدته. حالا من یه سری هزینه‌ای هم دارم، ممکنه هزینه اجاره باشه، خورد و خوراک، رفت و آمد، هزینه سفر، هزینه هدیه یا یه مقداری پول به عنوان ذخیره باشه و در نهایت وام. اگر خواسته باشم میزان اون هزینه ها رو لحاظ بکنم، میتونم از ابزار منوی سام استفاده بکنم. سام این هزینه ها رو بگیرم و من میگه این هزینه ها $45500 میشه. حالا اون چیزی که واقعا نهایت برای من میمونه که به عنوان نت سیوینگ یا اون هزینه سود نهایی منه، فرمولش راحته. هر چقدر که درآمد دارم منهای هزینه هایی که دارم به عنوان سود نهایی میشه که اینجا $11000 منفیه، یعنی من کسری بودجه دارم و باید حتما برای اون فکر بکنم. حالا من درآمدی که دارم، هزینه هایی که دارم و اون هزینه نهایی رو که دارم اینجا میتونم بیارم و به عنوان یه جدول مد نظر خودم قرار بدم. حالا اینجا میتونیم از تیبل استفاده کنیم براش یه فرمت خاصی، مثلا مثل این فرضاً. لحاظ بکنیم. حالا میتونم حتی یه شکل و شمایل خاص بدم. میتونم از نمودار استفاده بکنم که اینجا میتونین از منوی اینسرت قسمت چارت استفاده بکنید. ببخشید یه مقدار اینجا سرعت کمه. میتونم مثلا از این گزینه فرضاً من از این کالم استفاده کردم. شما هر کدوم از اینهایی که میتونید استفاده بکنیم و به عنوان یک چارت مد نظر قرار بدین. تو این چارت به ما میگه درآمد چقدره، توتال هزینه چقدره و در نهایت نت سیوینگ. هر کدوم میتونه به صورت مجزا برای شما که چارت لحاظ بکنه. تا ویدیوهای بعدی با من همراه باشید. متشکرم. روزتون بخیر.